gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyun. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey tamam. صبح بخیر. واقعا که خیلی خوب میتونی صحبتو شروع کنی، انگار نه انگار دیشب اتفاقی افتاده. تو واقعا خیلی بد در مورد آدم قضاوت میکنی، میدونستی؟ قضاوت؟ چرا؟ بدون اینکه به حرف من گوش بدی به این نتیجه میرسی که من آدم بدی هستم. خیلی هم خوب فهمیدم، چیزی که لازم بود و شنیدم. دختره رو نابود کردی. نه بابا، چطور ممکنه؟ مگه من چی کار کردم؟ دیگه باید چی کار میکردی توبراک؟ دختره رو گول زدی، دنیا رو سرش خراب کردی، دیگه چی؟ فریده چی داری میگی؟ فریده اون دختر دروغ میگه. فریده سرکار، مشکلی پیش اومده؟ سلام، میتونم با مسئول اینجا صحبت کنم؟ من مسئول اینجا، بفرمایید. صبح ساعت 5 جلو پانسیون دعوا شده. هر دو طرف هم دیگر رو مقصر میدونن. کسی هست که شاهد این ماجرا بوده باشه؟ معمولا اون وقت شب آقا رستم نگهبان شبمون هست که اونم الان اینجا نیست. اگه بخواین میتونم شمارش رو پیدا کنم بگم بیاد. بله، ممنون میشم. ایلول، نه ترس، دنبال تو نیومدم. نمیخوای تعریف کنی؟ چی رو تعریف کنم؟ این که چرا تا پلیسا رو دیدی فرار کردی، از اونجا شروع کن. از پلیس فرار نکردم. ببین، ما با هم دوستیم، میتونی همه چی رو به هم بگی. چیزی نیست. ببین ایلول، سوگل، دست از سرم بردار. سوگل، میشه به این یه نگاه بندازی؟ ببینم. آفرین به تو، درست نوشتی. دست جمره درد نکنه. یعنی چی؟ من نتونستم چیزی یادت بدم؟ چرا اینقدر زود عصبانی میشی؟ اون بهتر یاد میده. جمره رو میبینی؟ به دوستای عزیزش درس یاد داده. بی خیال، به ما چه؟ یعنی چی به ما چه؟ چرت و پرت نگو. زود رفت سمت دشمنامون، ولی من حسابش رو میرسم. دافنه، میخوای چی کار کنی؟ میبینی؟ تو هم زرنگی یا؟ ایلول باید بری پیش پلیس. که بعدش به خاطر چاقو کشی بندازنم زندان. آره؟ بگو با چی کار کرده؟ تو مجبور بودی از خودت محافظت کنی. هیچ کس نمیتونه به اندازتت زندان. نمیتونه. چرا یه دیگه ای نداری؟ سرکار، نمیتونه. دیشبم بهت گفتم که نمیتونه. برای چی؟ یه بار رفتم پیش پلیس، بعدش میدونی چی شد؟ بچه ها چه خبر؟ خوبه والا.
فقط من شدم آدم بده ها؟ چجوری موفق میشی ها؟ چجوری میتونی هر بار خودتو نجات بدی و قهرمان جلوه کنی؟ گونه ای مزخرف نگو. چرا؟ مگه دروغه؟ یه گوشه وای میسین و در گوشه هم پچ پچ میکنی. موضوع چیه؟ دارم میگم هیچی بینمون نیست. بی خودی از خودت حرف در نیار. آره منم باور کردم، مطمئنم چیزی نیست. الو. فرید ارمم. سلام عزیزم، داری میری؟ نه نمیرم. زنگ زدم شماره سوپرمارکت رو ازت بگیرم. تو خونه هیچ برای خوردن نیست. از گرسنگی دارم میمیرم. از در خونم که برم بیرون دیگه نمیتونم برگردم. کلیدم که نذاشتی. باید تو تاقچه بالای تلویزیون باشه، اونجا رو نگاه کن. تاقچه بالای تلویزیون دیدم، نبود. نیست دیگه. یه لحظه صبر کن ببینم اینجاست. ها، پیدا کردم. روز خوبی داشته باشی، شب میبینمت. وای این دختره چرا نمیره؟ یعنی چی؟ چرا کلید واسم نذاشتی؟ دیوونه شده. خب بچه ها، امروز یه موضوع جدید رو شروع میکنیم. موضوعمون شکل زمین و جغرافی من هست. خیلی فوری باید برم بیرون. چی شده؟ خانم معلم، بله دفنه. حالت تهوع دارم، حالم خوب نیست. میتونم برم بیرون؟ بله البته، برو. خب بچه ها، زمین در قسمت دو قطب باریکتر و در میانه پهن‌تره. به این شکل خاص از زمین کره میگن. به نظرم یه نفر دیگر رو انتخاب کنین. حتی به نظرم انتخاب لازم نیست. به جای جمره میتونین دافنه رو انتخاب کنین. ولی نازان خانم، جمره خیلی صدای خوبی داره. اون استعداد خدادادی داره. فیگن خانم، دافنه هم صدای خوبی داره. رو صداش کار شده. باشه، حالا که شما اینطور میخواین. خیلی متشکرم. من پرونده رو میارم، درباره جزئیاتش بعداً حرف میزنیم. دافنه، چرا سر کلاست نیستی؟ مامان، من داری چی کار میکنی؟ اون چیه تو دستت؟ بده ببینم. گفتم بدش به من. دافنه تو کلید سوالاتو دزدیدی؟ بگیر بذار سر جاش. اگه بفهمن آبرومون میره. از بس که تحت فشارم میذاری چاره دیگه ای نداشتم. جمره به همه اون دخترها کمک میکنه. همشون نمرشون از من بیشتر میشه. چند روزه دارم بهت میگم درس بخون. دخترم اگه یکی ببینه آبرومون میره. برو بذار سر جاش، زود باش. باشه میذارم. آبرومون میره. صبر کن، من دم در هستم. زود از روش بنویس. به چی نگاه میکنی؟ زود باش بنویس دیگه. زود باش، زود. ای وای، زود باش دیگه. بودو عجله کن. بذار تو کمد. زود باش، سریع. برو بیرون، برو. تقلب نکن. خیلی خوب باشه. تازه از این اصلا سوال نیومده. با هم دیگه صحبت نکنین.